دوباره برگشتیم با یه ولاگ دیگه از سفرهای زمینیمون تو ایالت‌های آمریکا و این سری قراره بریم ایالت پنسیلوانیا، شهر پیتسبرگ. آره فعلا یه 2 ساعتی راه داریم. شهر قبلی که بودیم شهر آمیش‌های ایالت اوهایو بودش. کلی با زندگی این آمیش‌ها آشنا شدیم و با چشم خودمون دیدیم که چه زندگی‌های جالبی دارن. دقیقاً مثل به همون سبک 200 سال پیش در حال زندگی هستن و به هیچ گونه تکنولوژی اعتقادی ندارن. خلاصه بریم که ایالت بعدی رو هم توی این ولاگ با هم ببینیم. برای اونایی هم که ولاگ‌های قبلی رو ندیدین، این مسیر رو ما از شیکاگو شروع کردیم. رفتیم دیترویت و کلیولند و همین آمیش‌ها که الان نیکا اشاره کرد و در ادامه مسیر داریم میریم شهر پیتسبرگ که توی این ولاگ میبینید و آخرین ولاگ هم واشنگتن دی سی خواهد بود. این قطعا آخرین سفر زمینیمون توی آمریکا نیست. چند ماه دیگه هم قراره قسمت‌های جنوبی آمریکا، نیوورلینز، تگزاس، جورجیا، فلوریدا اون سمتا بریم یه سفر داشته باشیم. پس اگه تازه با کانالمون آشنا شدین سابسکرایب کنین که این سفرها رو هم از دست ندین و همچنین توی کانالمون کلی سفر به کشورهای مختلف داریم. من حسین هستم. من نیکا از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. بزن بریم سمت پیتسبرگ. چه شادن اینا، خیلی باحاله دارن اینجوری میرقصن وسط خیابون. دیجی گذاشته وسط خیابون. اینجا نوشته انواع گوشتای اگزاتیک یا غیر عادی رو داره. عجب ساندویچ کلفتیه این. Baby, all those years pass, now I know you, how the times can change and I get a little down, thinking about tomorrow, I get down, was it over from the get-go, should we call it quits and let go, I have cried many times over you, sleepless nights, what a crime, wasting my tears on a broken dream. Maybe I just can't forgive another mistake. Maybe I don't wanna feel this heartache. Every time you let me down I get to thinking I don't even know why I try. خوش اومدید به پیتسبرگ، پایتخت پل‌های جهان. اولین باری که من اومدم پیتسبرگ واقعا سورپرایز شدم از زیبایی این شهر. 440 تا پل، 446 تا فکر کنم پل توی این شهر هست. بیشترین پل‌ها رو داره و همینجوری سر تا سر شهر راه‌های آبیه و پل‌هایی که از روش میگذره. بریم با هم دیگه این شهر فوق‌العاده زیبا رو ببینیم که شگفت زده میشین که شهری که شاید تا حالا حتی اسمش هم نشنیده بودین، البته خیلیاتون شنیدین ولی شاید اصلا تو رادارتون نبوده به عنوان یه شهر زیبا، چقدر میتونه زیبا باشه. رسیدیم به ایربی‌ان‌بیمون توی شهر پیتسبرگ. ایربی‌ان‌بیمون توی این ساختمونه و ریویوش هم خوب بود. یه دونه اتاق از ایربی‌ان‌بی گرفتیم توی این خونه. قراره یه شب اینجا باشیم و فردا دیگه میریم سمت دی سی. اتاقمون طبقه بالای خونه است. اینم از اتاق. خوبه، اتاق خوشگل و بزرگیه. بالاخره زدیم بیرون، الان اومدیم سمت داونتاون پیتسبرگ و این یکی پل دقیقاً بالای داونتاون قرار داره. کنار استادیوم. آره یه دونه استادیوم بزرگ اونجاست و رودخونه زیبا. اینم از اولین ورود پیاده ما روی یه پل زیبا در شهر پل‌ها. با نوشیدنی انرژیزای مانستر که بتونیم بیدار بمونیم. I have cried many times over you, sleepless nights, what a crime, wasting my tears on a broken dream. Maybe I just can't forgive another mistake, maybe I don't wanna feel this hard. همینجوری اومدیم برسیم به وسط این پل که نمای شهر هی واضح‌تر و واضح‌تر میشه و دیگه آروم آروم میتونیم این ساختمونای داونتاون رو از وسط این پل رنگارنگ ببینیم. این پل اسمش بود
پل خیابون شیشم، هر کدومش یه اسمی داره همینجوری. وارد خیابونای داونتاون پیتسبرگ شدیم ببینیم اینجا داونتاون شب چه شکلیه. اینجا هم انگار آمیشا رسیدن. ورقی هم میدادن خفه شدم. یکی چقدر هنر جالبیه، طرف روی کارتون اومده نقاشی کشیده. آره حالا احتمالاً بری قیمت بگیری می‌بینی $3000. نه بیشتر دیگه، کم کم 10,000 هست. آره واقعا میارزه به نظرم. اینجا الان توی خیابون کارسون هستیم که به زنده ترین خیابون شبانه اینجا معروفه، بیشتر ولی جلوی خود کلاباش شلوغ پلوغه. کلا من به شخصه زندگی شبانه شهرایی رو بیشتر دوست دارم که تو خیابون پر آدم باشه، نه اینکه فقط تو بارا و کلابا آدم باشه. ولی خب پیتسبرگ اینجوری نیست دیگه، یعنی یه ذره متمرکز توی جاهای خاص. حالا ما میریم تا جایی که بتونیم قسمت شلوغش رو کشف می‌کنیم. این یه نمونه. ببین داخل بار چه خبره، خداییش باحاله. ولی آره چقدر محبوبه این باره. باربی رو ببین چه ریشی داره. مشروباش هم خیلی ارزونه. یه دونه از این پیچرهای 75 لیتری فقط $5 اینجا، که توی آمریکا واقعا کمتر دیده بودم همچین قیمتی. مزهش چطوره؟ خیلی لایته، سبکه. Take it slow, but I can't stay when the world is waiting. I'm too used to being on my own. Hearts will break, but I have to chase it. I'm dancing on the edge again. The wind is calling my name. I'm dancing on the edge again. This time I'm not back, babe. صبح شد و میخوایم بریم توی روز شهر پیتسبرگ رو بگردیم. از اینجا نمای شهر رو میبینین. اینجایی که اومدیم اسمش هست دوکسن اینکلاین، یکی از معروفترین فعالیت‌های پیتسبرگه که میان با از این
ریلای کوتاه میرن از ارتفاع شهر رو ببینن. ماشین رو پارک کردیم و از این مسیر میخوایم بریم سمت ایستگاه این فونیکولار. یه کوهنوردی کوچیزی هم رفته. آره حسابی کوهنوردی کردیم تو این 30 ثانیه. اینا اون قطار کوچولو یا فونیکولاره که قراره باش بریم بالا. دو کسن اینکلاین. این ماشینمون که اونجا پارک کردیم. اینجا لندمارک تاریخیشون هم هست، چون از سال 1877 اینجا بوده، یعنی زمانی که تازه اولین ماشینا اختراع شده بودن. اینجا سیستمش هم عهد دقیانوسیه، برای گرفتن بلیتش فقط نقد باید بیاری، بعد نقد رو میندازی تو اون باکسه، بهت بلیت دستی میده. اگر هم خورد نداشته باشی باید بیای تو این دستگاه ها پولتو بندازی، بهت سکه میده، یعنی 20 دلار میندازی یهو بهت 40 تا 50 سنتی میده. یعنی اون بعد وقتی که پول نقد کافی نمیاره، این رفت و برگشتش نفری 5 دلاره. آره ندونه میاد توی این صفحه وای میسته، نیم ساعت وقتش هم میره، بعد دیگه نمیدونه بعد چیکار کنه. ولی من اگه بودم الان من دیدم یه آقای هندی با پسرش اومد، بعد نقد نداشت، من شد برگرده. ولی من اگه جاش بودم قطعا میومدم با اینا صحبت می‌کردم، براشون ویمو می‌کردم یا پول آنلاین پرداخت می‌کردم، اینا برام نقد بدن. آره راست میگی. بریم سوار شیم. کار میکنه پله ها. آره ببینید همینجوری هر نقطه رو نگاه کنی امکان نداره حداقل 2-3 تا پل نبینی. اینم راه افتاده. آره انصافاً شهر خیلی قشنگیه، یعنی از این نمای این شهر رو میبینی با این همه پل و آب و سبزی و ساختمونای قشنگ، واقعاً لذت بخشه. اینجا دومین شهر بزرگ ایالت پنسیلوانیا است و خیلی کوچیک‌تر از فیلادلفیا است. کلاً فیلادلفیا شهریه که همیشه اسمش بیشتر میشنوین وقتی راجع به پنسیلوانیا صحبت میشه. به خاطر همین من خودم اولین باری که اومدم اینجا واقعا هیچ انتظاری ازش نداشتم، چون یه بار فیلادلفیا رفته بودم و حالا با ذهن اون موقع من خیلی خوشم نیومد از فیلادلفیا. به نظرم شهر خیلی زیبایی نبود به نسبت شهر دیگه آمریکا که رفته بودم، هرچند که الان واقعا دوست دارم دوباره فیلادلفیا رو هم برم و با ذهن الانم بتونم اون شهر رو ببینم که به جنبه‌های خیلی بیشتری توجه می‌کنم. ولی با توجه به ذهنیت اون موقع از فیلادلفیا خوشم نیومده بود و گفتم خب وقتی شهر اصلی پنسیلوانیا اینجوریه، شهر دومش که دیگه انقدر کوچیک‌تره دیگه چی میتونه داشته باشه. ولی بعد که اومدم یهو حس کردم، گفتم وای چقدر اینجا قشنگ و شیک و خوشگله و شهرسازیش قشنگه. خلاصه سورپرایز خیلی جالبی بود برام. ولی خب شهر فیلادلفیا رو هم نمیخوام پایین بیارم، قطعا اون زمانی که من رفتم نزدیک 8-9 سال پیش خیلی با ذهن محدودتری نگاه میکردم به شهر و الان دوست دارم دوباره به اونجا سفر کنم. این هم فضای بیرونش از طبقه بالا. ببین اینجایی که ما اومدیم و با ماشینم میشد اومد، میتونی مستقیم با ماشین بیا اینجا و بری همین منظره رو ببینی، ولی خب این ترمش خودش چون تاریخیه و جالبه دیگه ما اومدیم که اینا هم تجربه کنیم. در ضمن پول پارکینگ ماشینمون هم 15 دلار شد که اینجا هم که ترنش هر نفری رفت و برگشتش $2.5 یعنی $10. من و حسین برای اینکه دو طرفه گرفتیم
ولی آره دیگه اگه بخواین این تجربه قطار نداشته باشین راحت میتونین ماشینتون بیارین اینجا. در ضمن شهر پیتسبرگ خود شهرش 300,000 نفر جمعیت داره، ولی کلان شهری که اینجا رو شامل میشه 2.4 میلیون جمعیت داره و 2 تا از دانشگاه‌های خیلی خوب آمریکا توی همین شهره. دانشگاه کارنگی ملون که یکی از بهترین دانشگاه دنیاست توی علوم کامپیوتر و حتی یه مدت خیلی زیادی اول بود، نمیدونم هنوز اول هست یا نه، و دانشگاه پیتسبرگ. هر دو تاشون دانشگاه خیلی خوبی هستن، یعنی سطح علمی شهر خیلی بالاه. دومین بلندترین ساختمان دانشگاهی دنیا رو هم داره که می‌خوایم بریم ببینیمش و همچنین اولین باری که یه کانال رادیویی راه افتاده توی یه شهر تو شهر پیتسبرگ بوده. این یادبود کشته شده‌های جنگایی که آمریکا تو شرکت داشته. اینجا جنگ جهانی دوم رو می‌بینیم، این طرفش جنگ کره رو می‌بینیم بین کره شمالی و جنوبی، این طرفش جنگ ویتنامه، این ور جنگ جهانی اول. این برم نوشته به افتخار همه کسایی که خدمت کردن. نم اسامی کشته شده ها تو هر کدوم از جنگایی که توی این ضلع‌های مختلفش نوشته شده. ببینم از صف برگشت یه دونه سووینیر شاپ کوچولو هم اینجا داره که من ترجیح میدادم کافی شاپ می بود اینجا به جای یه سووینیر شاپ. و حالا بریم یه قیمتش هم چک بکنیم ببینیم چجوریه. لیوانا $10، آلبوم عکساش اینجا این بالا $35. ارزون‌تر هم داره اینجا، آلبومای $15 هم داره. شات کاپاش هم $6-7. الان تو مسیر برگشتیم ولی خب دیگه چون آخر صف افتادیم دیگه جای خوب گیرمون نیومد. یا اول فاز ببین چه صفیه برای ورود به این. بالا رو ببین صف ادامه داره. آره ما که اومدیم صفحه اون جلوی اون وسطا اونجا بود، سری رفتیم، ولی الان تا پایین این پله ها همینجوری صف هستن برای سوار شدن به این فونیکولار تاریخی. بریم برای ادامه مسیر. اینجایی که الان اومدیم بهش میگن منطقه نورت شور و یه سری بار و اینا داره، فضای باحالی داره. مثلا این الان یکی از باراست ولی توی فضای آزادش هنوز کسی نیست، الان بیشتر داخلن به خاطر سرما، ولی کلا طرف عصر و اینا تا مثلا 8 9 10 شب اینجا خیلی فضای زنده و باحالی داره. توی همه این بارا میان تو فضای بیرون میشینن و لذت میبرن. بعد ما خودمون دیشب چون دیگه ساعت 11 داشتیم میومدیم بیرون اینجا رو نیومدیم، ولی خیلی میبینید چه فضای باحالی میتونه داشته باشه زمان شلوغی. ولی یه چرخ اینجا بزنیم و بعد بریم به مسیرمون ادامه بدیم.
اینجا نوشته Welcome home. یادبود کسایی که از جنگ برگشتن پیش خانواده هاشون. از جنگ ویتنام هم مثل این که نه اینجا نوشته Vietnam Veterans Monument. I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. الان وارد محوطه دانشگاه پیتسبرگ شدیم و اینجا خواستم یه ساختمونی رو بهتون نشون بدم که برای خودم خیلی جذابیت داره. این ساختمون بهش میگن Cathedral of Learning، یعنی کلیسای جامع یادگیری. در واقع کلیسا نیست، یه ساختمون دانشگاهیه و دومین بزرگترین ساختمون دانشگاهی دنیاست. به سبک گاتیک نوین ساخته شده، یعنی سبک همین ساختمون‌های تیز قرون وسطایی اروپایی رو که تو قرن‌های جدیدتر اومدن ساختن بهشون میگن گاتیک نوین. تا قبل از این که ساختمون اصلی دانشگاه مسکو که الان اون شده بلندترین ساختمون دانشگاهی دنیا ساخته بشه، این توی دنیا بلندترین بوده. زمانی هم که ساخته شده یه مدت کوتاهی بلندترین ساختمون پیتسبرگ هم بوده. چون من کلاً ساختمونای دانشگاهی این سبک سنگی اروپایی طوره که آدمو یاد هاگوارتس و هری پاتر و اینا میندازه خیلی برام جالبه. و همچنین چون همیشه تو محیطای دانشگاهی بزرگ شدم، پدرم استاد دانشگاه بودن، ساختمونای دانشگاهی زیادی رو دیدم و همیشه برام جالب بوده. به خاطر همین این ساختمون واقعا برام شگفتی خاصی داره. بریم ببینیم داخلش هم راه میدن، داخلش ببینم یا نه. نیکا هم الان نشسته توی ماشین داره یه سری تولید محتوا میکنه. گفتش که این قسمتی که کمتر برام جذابه رو من نیام که برای قسمت‌های دیگه وقت داشته باشم. خلاصه بریم داخل اینو با هم دیگه ببینیم. Nothing's as it seems in the photo. Nothing is as sweet going solo. Nowhere I can ramble or roam. Could change my mind. Could slow my coming home. اینجا دانشکده هنر و علومشه. این طبقه 9 این ساختمونه. حالا اومدم طبقه 36م. این ساختمون 44 طبقه است ولی حد اکثر تا طبقه 36 میشه بالا رفت، یعنی برای عموم بازه. و اینجا دور تا دورش یه سری پنجره ها داره که ازش منظره شهر رو میشه دید. موزه تاریخ طبیعته که یه دایناسور گذاشتن جلوش. اون برای هم یه دونه بوتانیکال گاردنه، یه باغ طبیعت قشنگه که توش گیاهای مختلف رو نگهداری میکنن. این هم یه نمای دیگه از این ساختمون و از اینجا میتونیم ببینیم که کنارش هم باز دوباره یه ساختمون دیگه است که به سبک گاتیک نوین ساخته شده. این یکی حتی شاید بشه گفت به سبک گاتیک غیر نوین ساخته شده. خیلی شبیه ساختمونای قدیمی قرون وسطایی اروپاییه. اینجا هم یه سریا اومدن برای عکس عروسی.
واقعا این ساختمونای دانشگاه پیتسبرگ خیلی جذابه. تازه اونورم همون دایناسور است که از بالا دیدیم. اول برم داخل این ساختمون گاتیک رو ببینم، بعدش میریم سمت اون موزه، ساختمون موزه رو هم ببینیم. این امروز داخلش نمیشه رفت، نوشته به خاطر عروسی بستنش. اینم باز یه نمای دیگه از این ساختمون فوق‌العاده خاص دانشگاه پیتسبرگ. این یکی هم که الان دیدیم اسمش هست هاینز مموریال چپل. حالا هم کاربرد کلیسا داره، هم عروسی توش برگزار میشه، هم حتی کنسرت هم توش برگزار میشه، درست وسط کمپس دانشگاه. این اتوبوس توریستی هم که میبینین و مثل اینکه خود عروسی رزروش کرده. میبینین عروس رو اینجا میشه دید و با بقیه مهموناشون و کسایی که اومدن برای عکاسی اتوبوس گرفتن برن جای مختلف عکاسی کنن. رسیدم به ساختمون موزه. اینجا هم یکی از موزه های تاریخ طبیعت خیلی معروفه، ولی ما موزه تاریخ طبیعت واشنگتن دی سی رو داریم میریم که یکی از معروف ترین موزه های تاریخ طبیعت دنیاست. به خاطر همین دیگه اینجا رو نمیریم، ولی امروز بعد از اینکه پیتسبرگ رو گشتیم میریم سمت دی سی و توی ولاگای دی سی اون موزه تاریخ طبیعتش هم می‌بینیم. کلاً دی سی خیلی معروفه به موزه هاش و این موزه تاریخ طبیعتش هم برای من به شخص خیلی خیلی جذاب بود، چون تا حالا همچین موزه‌ای نرفتم و کلی می‌خوایم با هم دیگه یاد بگیریم. به کانالمون سابسکرایب کنین که ولاگ دی سی و همچنین اون موزه معروفش رو از دست ندین. این هم علامت دانشگاه پیتسبرگ. 1787 تأسیس شده، یکی از اولین دانشگاه‌های آمریکاست. اینجا موزیک هال کارنگیه، پس این ساختمون همش هم اون موزه تاریخ طبیعت نیست، ولی این دایناسوره که اینجا گذاشتن این نماد موزه تاریخ طبیعته. مثل که امروز یه خبرایی هم هست اینجا، یه ایونت، کلی غرفه زدن، چادر زدن، شلوغ پلوغ و باحال قشنگ. واقعا زمان خوبی رو انتخاب کردیم برای اومدن به دانشگاه پیتسبرگ. So what's going on here today? Greater Pittsburgh Book Festival. Oh, nice. And what's your stand about? We have a lot of different comic books. I'm sure there's something to interest everybody. League of Cryptids is basically the Justice League, but with cryptids instead of superheroes. Beowulf is the oldest English story reincarnated in modern times. Oh, nice. And Memoirs of the Morbid is a homage to horror comics from the 30s and 40s. Oh, wow, nice. It's a comic book. You said it's the oldest English story? Yeah, the first story written in the English language was Beowulf, and this is a modern retelling of that. Oh, wow. I didn't know that. Yeah. Cool information. Yeah, thanks. واقعا جالب بود. من اصلا نمیدونستم که اولین داستان زبان انگلیسی بیوولفه که الان اینجا دیدیم که ورژن جدیدش رو به صورت کامیک درست کرده بودن. پس کلا امروز اینجا فستیوال کتاباست و به خاطر همینه که انقدر شور و نشاط و انرژی میبینیم توی این دانشگاه. اینم که کارنگی لایبرریه. کلا این ساختمونه که گفتم موزه توشه، موزیک هال هم توش بود، کلش اسمش کارنگیه و یه بخشش هم این کتابخونه هست. کلا این مراسم جلوی این کتابخونه برگزار شده. دیجی هم دارن حتی. بریم یه سرم بزنیم به داخل کتابخونه‌اش.
اینجا یه همایش داره برگزار میشه درباره کتاب. چه باحال، این خانومرم گذاشتن که به زبون اشاره بتونه نشون بده. این قسمت کلی فودتراک زدن. منم که عاشق فودتراک، حیف که نیکان نیست وگرنه همینجا یه غذایی میگرفتیم با هم. وسط فودتراکا یه دونه کتابخونه سیار میبینیم. اینا کاپیتان این کتابخونه سیار. کورین گریل داره اینجا. اوه چه غذاهای هیجان انگیز و متنوعی داره این فودتراکاش. این یکی هم غذاهای مکزیکی داره دیگه، خود فودتراک این یکی فودتراکای مکزیکی که من و نیکا عاشقشیم، و این یکی هم هات داگ داره. همینجوری این چادرها و برنامه ادامه داره. این طرف پارک یه سری هم برای خودشون اینجا از فودتراک غذا گرفتن اومدن پیکنیک توری نشستن. این طرف هم یه سری چیزای غیر کتابی داره، نمیدونم اینا چیه، صنایع دستیه مثلا. این هم یه دونه مجسمه زیبا با فواره وسط دانشگاه. این فواره اسمش هست مری شنلی مموریال فاونتن و همچنین معروف به آهنگ طبیعت. اون شخصیتی که میبینیم سمت چپ یه خدای یونانیه به اسم پن و اون خانوم هم که یه نوازنده است که داره موسیقی میزنه. تو سال 1918 ساخته شده برای دانشگاه پیتسبرگ. از این برش هم ببینیم اوه چه نمایی، این ساختمونه هم افتاد پشتش، عالیه. الان رسیدیم به استریپ دیستریکت پیتسبرگ که یکی از فانترین و باحالترین قسمت‌های شهر، خیلی زنده است و همینطور که می‌بینین الان اینجا یه بازار خیابونیه. اینجا شنبه بازارشه، واقعا شنبه بازاره. امروز شنبه است و روز خیلی خوبی ما اومدیم اینجا. چه شادن اینا، خیلی باحاله، دارن اینجوری میرقصن وسط خیابون. دیجی گذاشته وسط خیابون. هی اوه صف این رستورانه رو ببین. اینجا پریمانتی بروزه که یه رستوران زنجیره‌ایه که از پیتسبرگ شروع شده. این یکی شعبه اوریجینالشه و توی این خیابون باحال است. روز شنبه به خاطر همین دیگه حسابی ملت صف هستن. ما هم نیت داشتیم غذامون رو اینجا بخوریم ولی با این صفی که داره دیگه فکر کنم بیخیالش بشیم. این همونه که این خیلی معروفه ولی ما وقت نمی کنیم تو این صف وایسیم. یه فود هال کامل برای غذاهای آسیایی. این هم یه کلیسای خیلی زیبا اونجا با آجرای قرمز ولی یه شباهتایی با نوتردام.
اسم کلیسا هست سنت استانیسلاس کوستکا. اینجا دارن سمپل شراب میدن. خب نیکا یه دونه شکلات فروشی اینجا دید و دامنش از دست برفت. آره خیلی جالبه. خب دم در زده 50% آف. کلی هم شکلات خوشمزه خوشگل داره. نگاه کن کل مغازش فقط شکلاته. منم که عشق شکلات هر کاری میکنم یه شیرینی اینا رو بزنم از زندگی رو باز نمیشه. آخه داشت جواشی این 2 تا شکلات گرفتم. یکیش از سوئدیه، شکلات سوئدیه که $13 هم بود. اینا پرچم سوئد. اینا چون واقعا روغن خود کاکائو رو استفاده کردن برای همین انقدر گرونه. وگرنه خب شکلات ارزان‌تری که روغنای مختلف میزنن که اون قدم سالم نیست خب ارزان‌تره. این یکی $11 و مال فینلنده. اینجا هم ببین چه فضای باحالیه. یهو واردش میشی یه بازار تنگ. شکلات رو باز کردم زده Love Stories, Road Trips and Candies. دقیقا مال ما دیگه. داستان زندگی ما. Love Story داریم، Road Trips داریم و Candies. عالیه. ردبریه. ایوه شکلات باحالی بود. اینجا نوشته انواع گوشتای اگزاتیک یا غیر عادی رو داره. از خرگوش و لاک پشت و گراز و نمیدونم حتی پایتون مار و اینا هم داره. چه جالب. قشنگ گوشت فروشیه. عالیه. همه گوشتای عجیب غریبش یخ زده بود وگرنه خیلی دوست داشتم 1-2 تا از این گوشتای عجیب غریب رو امتحان کنم مثل سفرهای دیگه، ولی دیگه گذر کردیم و داریم برمیگردیم سمت ماشین. اینجا هم باز یه دونه سمپل مشروب دیگه کنار این میورال یا نقاشی دیواری زیبا از بازار از خود استریپ. حالا اومدیم برای یکی از بخشای مورد علاقه من از برنامه امروز، دیدن فینال چمپیونز لیگ توی یه وایب محلی پیتسبرگ. معروف ترین بار فوتبال بینی توی این شهر پایپرز پابه. نگاه کن کل این رستورانش پره. به نظرم با این آقا مبارنده میتونیم دوست شیم بشینیم کنارش. میبینی کل میزو گرفته. بازی بین پاریس سن ژرمن و اینتر میلانه و الان نیمه دوم شروع شد و بازی هنوز 0-0. یه غذای چیپس و کاری هم گرفتیم که به نظرم خیلی چیز خاصی اومد و سر این سفارش دادیم. من گل زدم این الان. یه لحظه حواسمون رفت به چیپس. این بغلی همون خوشحال نیستن ها. ما هم خوشحال نیستیم. ما کلا هر کی گل بزنه و بخوره خوشحال نمیشیم.
متاسفانه هیچ کدوم از تیمایی که رسیدن فینال و اونقدر برای من مهم نیستن، ولی خب به خاطر دیدن وایب اینجا اومدیم دیگه. کلا فینال چمپیونز لیگ همیشه دوستم ببینم مستقل از اینکه کیا باشن. و البته برای خوردن سیب زمینی. اینم گل دوم برای پاریس سن ژرمن، ولی مثل اینکه توی این بار هیچ کی طرفدار پاریس نیست، همه طرفدار اینتر میلانن. هیچ واکنشی نشون ندادم. شاید هم طرفدار هیچ می نیستن مثل ما، اومدن این سیب زمینی بزنن برن. ممکنه، ولی این بغلیامون میدونم قطعا طرفدار اینتر میلانن، چون کلا هر دو بار ناراحت شدن کاملا. حالا اومدیم یه شعبه دیگه از همین پریمانتی بروز که گفتم رستوران زنجیره‌ای معروف پیتسبرگ، اومدیم یه شعبه دیگه شو ببینیم. ادامه بازی رو هم اینجا میبینیم. آره. اینجا الان علاوه بر این فوتبال فینال انواع اقسام ورزش‌ها رو گذاشته، از گلف گرفته تا نمیدونم این یکی چی هست. این طرف یه بازی بیسبال داره پخش میشه و اینجا هم فوتبال آمریکایی بود که الان رفت رو تبلیغ، چون فوتبال آمریکایی بازیه که هی وای میسه و وسطش میتونن تبلیغ بذارن، برخلاف فوتبال که فوق‌العاده ورزش جذاب و خوبیه. اینم از معروفترین رستوران زنجیره‌ای پیتسبرگ. ببینیم چی میگیریم امروز. اینم غذاهای معروف این پریمانتی بروز که براش معروف شده. کلا تو ساندویچاش یک عالمه سالاد کلم میذاره و چیپس سیب زمینی، و این سبکش خیلی سبک خاصیه که واسه همین اصلا این پریمانتی بروز معروف شده. من فکر کردم نونش یکم کریسپی‌تر باشه مثل این که تو عکس گذاشته، ولی خب آره انتظار داشتی سوخاری باشه. من ساندویچ پاسترامیشو گرفتم، نیکا برگرشو گرفت. پاسترامی این گوشتای لایه لایه شده گاوه، میبینی گوشتاش لایه لایه است. این حالته مال نیکا برگره که اصلا اون اوریجینال اولیش در واقع برگر بوده. عجب ساندویچ کلوفتیه این اصلا تو دهن جا نمیشه. من هر کاری میکنم این نمیتونم وارد دهنم کنم. بعد یک جونه دونه از پایین گاز بزنی آروم آروم بری بالا. آره نگاه، یه لایه گوشت سیب زمینی، کلم، نون، همه رو اینجوری چپوندن رو هم. خیلی سخت بود خودش، ولی خوشمزه است واقعا. جالبه که همین وسط که داشتیم این بازی فوتبال رو میدیدیم، ویدیوی فوتبالیستای ژاپنمون حاضر شد و ادیتور برامون فرستاد. نانکاتسو، مدرسه سوباسا اوزارا، ایشیزاکی، تارو میساکی و بقیه اعضای تیم شاهینه که توی ژاپنیش یه ویدیو خیلی خاطره انگیزه از شهر سوباسا و فوتبالیستات که توی ژاپن رفته بودیم که اون ویدیو رو قبل از اینکه شما این ویدیو رو ببینین پخش می‌کنیم، ولی اونایی که ندیدنش خواستم اینو بگم که این ویدیو پخش شده توی کانالمون هست و اگه شما هم عاشق فوتبالین و با فوتبالیستا خاطره دارین برین و این ویدیو رو ببینین. I don't have to look no further, 'cause I've reached my destination. I used to be lost, but now I'm found. As long as I know that you'll be around, I don't have to keep on searching. I'm right where I wanna be. I used to be so sad, now I'm glad I found something I never had, and I'm ready. I don't have to